Hello everyone, how are you today? I'm Rustin and welcome to IELTS با راستین channel. درود به همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. راستین هستم و خوش اومدید به کانال آیلتس با راستین. امروز میخوایم جلسه 12 از تدریس کتاب Mindset for IELTS 2 رو از سکشن لیسنینگ یونیت 3 استارت بزنیم. Listening. In this unit you will learn how to identify the attitudes and opinions of speakers through expressions and intonations. خب اولین قضیه که باید کاور بشه چیه؟ اینی که ما بتونیم توانایی رو داشته باشیم که نظریات اون اسپیکرز گوینده و اون رفتارش به موضوع خاصی که در مورد حالا هر موضوعی که هست در لسنینگ رو تشخیص بدیم و از اکسپرشن هایی که استفاده میکنه و اینتونیشن صداش بتونیم بفهمیم که روی کردش مثبت یا منفی. 2. Recognize paraphrases of what speaker says. خب این همون گزینه پرافریزی که همیشه داشتیم، بتونیم پرافریز ها رو تشخیص بدیم در گفتار اون گوینده. 3. Understand the role of distractors when answering multiple choice questions. و اینکه بتونیم دیسترکتر ها رو تشخیص بدیم و از جواب جدا بکنیم، مخصوصا در کجا؟ در multiple choice question ها. Listen. 1. Listen to 3 short discussions, each on a particular topic. In each discussion, another topic is also referred to. Choose the main topic in each discussion. ببینید یه جوری مثل همون دیسترکتر میمونه. 3 تا دیسکاشن قراره بشنوید و در هر دیسکاشن یه موضوع فرعی دیگه هم چی میشه؟ بیان میشه. اما موضوع اصلی یه چیز دیگه است. ما الان قراره که اون موضوع فرعی رو بذاریم کنار و بتونیم تشخیص بدیم که موضوع اصلی چی هستش اینجا. خب گزینه اول multiple choice question دیگه. sports دارید، politics, economics. 2. business, science, entertainment. 3. technology, sport and business. خب اینو گوش بدید بهش و من فقط جوابا رو الان بهتون میگم. گزینه اول B هستش، politics. گزینه دوم C، entertainment. و گزینه اول A، technology. خب سعی بکنید که متوجه بشید که موضوع اصلی چیه. حالا با یک بار شنیدن اگر متوجه بشید که خیلی بهتره، چون کلا ریپیت نداریم توی امتحان آیلتس. اما اگر گاهم فکر کردید که یه خورده براتون سخته، 2 بار گوش کنید و دقیقا سعی کنید اون دیسترکتر رو از موضوع اصلی کاملا چیکار کنید؟ سوا کنید، تشخیص بدید. Next page. Exercise 2. Look at these topics and listen to speakers 1 to 3. Identify who has the positive attitude, the negative attitude, and the neutral attitude. Speaker, write the speaker 1, speaker 2, or speaker 3. خب ببینید از اینجا شما هم میتونید از اینتونیشن گوینده و هم از اون اکسپرشن هایی که برای اون قضیه داره استفاده میکنه، برای بیان نظر خودش داره استفاده میکنه، میتونید کمک بگیرید برای اینکه رویکرد خود گوینده رو نسبت به هر موضوعی که حالا هست در تاپیک لیسنینگ بتونید تشخیص بدید. خب تاپیکاش هم که یکی در مورد مادرن آرت که هم combating climate change. یه تیپ هم داره، من اون تیپ رو بخونم. میگه it is important to identify each speaker and understand their attitudes and opinions. خب خیلی مهمه که میگه اون attitudes و opinion هر اسپیکر رو تشخیص بدیم و attitude can be shown through intonation. میگه اون attitude اسپیکر از طریق اینتونیشنش میتونه قابل درک باشه، قابل نمایش باشه، as well as و همچنین through the expression speaker use و همچنین با توجه و توسط اون اصطلاحاتی که اسپیکر استفاده میکنه در مورد موضوع خاصی که قراره صحبت بکنه. خب این تاپیک اول رو که گفتم modern art میخونیم ببینیم چی هستش. I don't really have much of an opinion about it. As far as I'm concerned, if it appeals to someone, that's fine. If it doesn't, then why should anyone complain about that? Personally, I like some of it, but I'm not really bothered. I can take it or leave it. خب ببینید الان این اصطلاحاتی که استفاده کرده همه باید چی بشه؟ تو ذهنتون بیاد چه اکسپرشن های استفاده کرده در موردش.
این صداش رفته بالا اومده پایین، یعنی همون اینتونیشن، به اینا همه رو دقت کنید توی خود فایل لیسنینگی که دارید میشنوید. خب پس اسپیکر وان نیوترال بوده. چرا نیوترال بوده؟ اگه بخوام همین اولیو براتون تحلیل کنم، میگه I don't really have much of an opinion about it. نظر خاصی ندارم. همین مشخصه، اصلا حالت خنثی داره. As far as I'm concerned, if it appeals to someone, that's fine. If it doesn't, then why should anyone complain about it? کاملا مشخصه. اگه میگه برای کسی مهمه که خب اوکی، ولی اگر واسه کسی مهم نیست چرا باید اصلا امروز کامپلینی انجام بشه؟ Personally, I like some of it, but I'm not really bothered. I can take it or leave it. نیوتراله. پس هم اینتونیشن هم اکسپرشن کاملا گویای این هستش که طرف با یه موضوعی حال میکنه یا نه، نظرش منفیه یا مثبته یا که اصلا واسهش مهم نیست. و اسپیکر 2 هم همینجوری. اسپیکر وصل وان شد نیوترال. شما اینجا می نویسی اسپیکر وان. بچه برای اسپیکر 2 نگاتیو بوده و اسپیکر 3 پازیتیو. حالا بریم سراغ تاپیک دومی. خب بازم اسپیکر 1 رو من میخونم انجام میدم. Speaker 1. It is important that we tackle this issue head on. We can't let it go on any longer without taking action. All the science shows that it's going to get out of control if we fail to act. The government should be supporting renewable forms of energy, and we really need to reduce our dependence on oil and gas. I just wish other people could see that. خب ببینید این اصطلاحاتی که استفاده کرده و اینتونیشنش کاملا مشخصه که رویکرد پازیتیوی داره در مورد مقابله با چیزهایی که باعث کلایمت چینج دارن میشن. حالا بریم سراغ اکسپرشن هایی که نشون میده که آقا این طرف میخواد مقابله بکنه با این قضیه و موافق مقابله با قضیه کلایمت چینجه. اول از همه چی گفته؟ گفته It's so important that we tackle this issue head on. همین اول گفته خیلی مهمه که بیایم این مشکل رو برطرف کنیم، با این مشکل روبرو بشیم و خنثی کنیم این مشکل رو. در درجه اول که این کلمش واضحه. بعد اومده گفته We can't let it go on any longer without taking action. باز هم داره میگه ما نمیتونیم به حال خودش این قضیه رو بذاریم بدون اینکه کاری بکنیم یا برای تکل پرابلمش حرکتی بزنیم. All the science shows that it is going to get out of control if we fail to act. تمام داده ها و ساینس داره به ما اینو میگه که اگر ما کاری براش نکنیم اوت کنترل میشه. پس میگه the government should be supporting renewable energy. خب وقتی میگه که government باید بیاد انرژی های تجدیدپذیر رو ساپورت بکنه، همش تمام صحبتاش در راستای کمک به کلایمت و جلوگیری از کلایمت چینجینگ. پس مشخصه که روی کرده این شخص کاملا به قضیه مقابله با کلایمت چینجینگ چیه؟ پازیتیو هستش. پس تو پازیتیو میتونید مثل اسپیکر 1 2 3 هم همینجوری بخونید، سعی کنید تحلیل کنید و به ترتیب اسپیکر 2 negative and اسپیکر 3 positive. Identifying speakers and their opinions. 3. You will hear two media studies students, Maria and Simon, discussing 3 space expeditions in the news with their tutor, Dr. Anita Thornton. They are deciding on a study topic. Listen and identify their final choice A, B or C. بچه این تایپ سوالا رو توی لیسنینگ آیلتس بخش 2-3 زیاد میبینید که مثلا به عنوان مثال دارن میان بچه ها صحبت میکنن سر یه تاپیکی برای نوشتن تز خودشون، حالا یا یه تحقیقی دارن، پیپری دارن مینویسن، یا با هم یا 2 نفری به علاوه استاد خودشون میان صحبت میکنن سر یه سری از تاپیک ها که به نتیجه برسن. خب جواب این سکشن 3 هم گزینه B هستش. Mars Expedition. 4. During the discussion, each of the 3 speakers gives their opinions on the 3 possibilities. Listen to the first part of discussion again and decide what each speaker says they prefer first for each suggestion, positive, negative or neutral. خب سعی کنی از
اینتونیشن و اکسپرشن هایی که هر کدوم از این سه نفر استفاده میکنن استفاده بکنید برای تشخیص این که آیا رویکردشون مثبت، منفی یا خنثیست. من جواب رو براتون می‌نویسم. 7 for Pluto expedition positive, Mars expedition neutral, and Moon expedition neutral. Maria, again, positive, negative. Dr. Thornton, negative. باید به نتیجه میرسیدن دیگه. حالا positive و این هم شد neutral. اوکی، و جواب اونجا هم چی بود؟ مارس اکسپدیشن بود، چون 2 تا پازیتیو داشت و 2 تا پازیتیو داشت، یه دونه نیوترال. صفحه بعد understanding speakers attitudes 5. People often use expressions to show their attitude and opinions. Listen to 6 short conversation and choose positive A, negative B, or neutral C for each attitude expressed by the second speakers. خب 6 تا پس دیسکاشن رو باید شما الان گوش بکنید و تشخیص بدیم که دیدگاه نسبت به هر کدوم از این گزینه‌ها، هر کدوم از این سکشن‌هایی که داریم میشنویم چی هستش. دقت کنید گفته که expressed by the second speakers. اوکی، خب conversation 1. It looks like the government is going to raise taxes in the budget tomorrow. Seriously? I really don't see how that could be a good idea. It'll reduce spending and affect the economy without a doubt. خب این نظر کی بوده؟ نظر اسپیکر دوم بر ما مهم بوده دیگه. اسپیکر دوم که اومده فقط خبر داده که چه اتفاقی قرار بیفته و اسپیکر تو مشخصه که اینجا دیدگاه منفی داره. چرا؟ وقتی بخوای گوش کنی به چیزایی که گفته میگه seriously I really don't see how that could be a good idea. میگه من اصلا نمیتونم ببینم که نکته مثبت این قضیه چیه. خب از همینجاش دیگه مشخصه دیگه نگاهش منفیه. میریم برای conversation 2. Conversation 2. They just said on the local news that the bus companies are planning to reduce fare for travel after 10 o'clock to get more people to come into town. B. That certainly sounds like it would work well. It would definitely help shops and businesses as well as the local attractions. دیگه خیلی تابلو پازیتیوه، چون همش داره میگه خب گزینه خوبیه، کمک میکنه به لوکال شاپا، به بیزینس، همچنین لوکال اترکشنز. پس کاملا مشخص بودش که دیدگاه مثبتی داره به این قضیه. Conversation 3. Oh no, not again. The air traffic controllers are going on strike. That will cause massive delays at the airports and ruin a lot of travel plans. Well, to be honest, I'm not really worried. I'm traveling by train for my holiday. خب اینم که مشخصه نیوترال هستش. چرا؟ میگه که راستش رو بخوای I'm not really worried. وقتی میگه I'm not really worried مشخصه دیگه. میگه I'm traveling by train for my holiday. من که دارم با ترین سفر میکنم، پس واسه من کندیشن حالا هوایی زیاد مهم نیست و این چی شد؟ نیوترال شد. Conversation 4. It says here in today's paper that the government is going to offer free dental checks to people over 60. I'm all for that. Anything that helps people take care of their teeth has to be a good thing. خیلی کلیره اینم که positive attitude. Conversation 5. There's a report in the sports section that says Athletic are going to buy that Brazilian striker Reginaldo for £40 million. That much? I can't seriously believe that. I really don't think he's as good as that experts say he is. خب میگه الان روی کردش چیه؟ میگه واقعا همچین پولی مثلا میخوان بدن. من I can't seriously believe that. میگه اصلا نمیتونم باور کنم که همچین حجم از پولی رو میخوان به حالا فلان شخص بدن و این خب مشخصا نگاتیوه. در ادامهش هم بازم یک اکسپرشن نگاتیو دیگه هم به کار میبره. Conversation 6. The government is going to bring more doctors and medical staff from abroad to fill vacancies. Maybe they should try to find more here. B.
It's all the same to me. As long as they're qualified and speak good English, it shouldn't matter where they're from. خب اینم که پازیتیو بوده. طرف میگه واسه من مهم نیست از اونجایی که کوالیفای اگر بشن، صلاحیتشو داشته باشن و اینکه بتونن انگلیسی خوب حرف بزنن، مهم نیستش که از کجا داره این دکترز ها و مدیکال استاف رو گورنمنت ورود میده به کشور. خب اینم روی کردش مثبت بوده. Section 6, listen to conversation again and write the key words and expressions which speakers express the speaker's attitudes. Decide whether this is positive, negative or neutral. خب الان دیگه کاملا میخواد اون اکسپرشن هایی که به شما کمک میکنه که تشخیص بدید که چه اکسپرشنی نگاتیوه و پازیتیو هست رو مستقیم بهتون یاد بده. خب پیش از اینکه بریم سراغ جواب این سکشن ها، ازتون میخوام که اگر تا الان کانال من رو سابسکرایب نکردید کانال من رو سابسکرایب کنید، زنگوله هم فعال کنید، کامنت، شیر و لایک هم یادتون نره. خیلی ممنون که حمایت کنید. بریم سراغ conversation 1 و کیورد یا همون اکسپرشنی که قراره اینجا بنویسیم. خب خودش کلمه seriously رو نوشته. ما میتونیم یه کلمه دیگه مثل I don't see how رو اضافه کنیم. I don't see how. این I don't see how مسلماً نگاتیو هستش. اوکی، پس می نویسیم I don't see how. این I don't see how چی هستش؟ نگاتیوه. conversation 2 دوتا کیورد یا اکسپرشن به کار برد. certainly and definitely. خب اینا دوتا هم هر دوتاشون نشان دهنده حالت پازیتیو بود. و conversation 3 یه دونه well or to be honest. خب اینا دوتاشون تقریبا یه معنی میده. well or to be honest I'm not really worried. okay, well یا to be honest میتونید تو پرانتزیس بنویسید I'm not really worried. این چیه؟ نیوترال دیگه. میگه راستشو بخوای من زیاد چی؟ worried نیستم، نگران این قضیه نیستم، حالا هر قضیه که هستش. for I'm all for that a good thing. I'm all for that a good thing یعنی کاملا موافق این قضیه هستم، این چیزی که من هم باش موافق هستم. پس این چیه؟ اینم پازیتیو میشه. conversation 5 I can't seriously believe that or I really don't think. خب اینم نگاتیوه. و 6 It's all the same to me or it shouldn't matter. گفتش که واسه من که فرق نمیکنه، همه واسه من یک جورن، چه از خارج منظورش بود که استاف وارد بشه و چه دمستیک باشه یا داخلی باشه. و اینم چی بود؟ نیوترال هستش. خب بچه شما سعی کنید از تمام این کیورد ها یا اکسپرشن هایی که اینجا میشنوید هنگامی که اگه قرار خودتونم تو سکشن اسپیکینگ نظری بدید استفاده کنید، یعنی یه تیر دو نشون بشه، هم تو اسپیکینگ خودتون میتونید ازش استفاده کنید و هم دونستن این اکسپرشن ها بهتون کمک میکنه که در سکشن لیسنینگ بتونید این جوابا رو به راحتی پیدا کنید و درست بزنید. Section 7 Understanding the role of distractor. خب دیسترکتورها خیلی مهمن. خیلی از بچه‌ها متاسفانه گیر این دیسترکتورها میافتن و به راحتی نمرهشون پایین میشه و همیشه اینجوریه که بعد از امتحان میان میگن که آقا ما مثلا لیسنینگ رو خیلی خوب زدیم، 7 میشیم، 7.5 میشیم، 8 میشیم، در حالی که یهو میبینن برخلاف تصورشون فاصله خیلی زیادی پیدا میکنه لیسنینگشون با اون نمره که در ذهنشون هست بعد از امتحان. و یکی از دلایل مهمش هم دیسترکتورها هست. اینا رو باید دقت کنید بهش. 7. Listen to part of the conversation again between Maria, Simon, and Dr. Thornton and choose the correct answer A, B or C. این بازم همون conversation قبلی هست که بین دوتا دانشجو حالا با استادشون بوده. یه سوال سه گزینه یا multiple choice question داریم که میگه Dr. Thornton thinks studying the Mars expedition is a good idea because. خب اینجا دلیل این که پروفسورشون فکر میکنه که استادی روی مارس اکسپدیشن خوبه رو باید تشخیص بدیم. مسلما یک دیسترکتوری به کار میبره و اون دیسترکتورها بچه‌ها
در اکثر موارد جزء جواب هستند، یعنی تو گزینه ها هستند. به خاطر همینه که شما اشتباه میکنی و میری اون رو میزنی و همیشه برای اینکه این قضیه رو بخواید پوشش بدید تا آخر لیسنینگ رو خوب گوش کنید بعد بیاید جواب بدید. یه بولت پوینت هم داره، من بولت پوینت هم براتون میخونم. In multiple choice question in the exam there is one correct option and two wrong options. The wrong options are called distractors. They are designed to be attractive, for example by talking about the correct answer but given the incorrect information. The distractor do not answer the question. خب این داره در مورد همین دیسترکتور ها صحبت میکنه. همونجور که هممون میدونیم توی مالتیپل چویس کوئسشن میگه یه گزینه سوال و دو گزینه دیسترکتره و این دیسترکتورها رو جوری دیزاین میکنن که اترکشن بالایی داره و شما به اشتباه بیفتید و فکر کنید که جوابه در حالی که جواب نیست. خب این رو میتونید گوش کنید و دلیل اینکه پروفسورشون فکر میکنه که اکسپدیشن مارس اکسپدیشن خوبی میتونه باشه رو علامت بزنید و من بهتون میگم جوابش C هستش. 8. Check your answer with your teacher and then answer the questions to help you find the reason why are the other two options are incorrect or not correct. خب چرا میگه دو تا گزینه های دیگه جواب نبودن یا دیسترکتر بودن؟ خب ببینید بچه ها، الان ما باید بگیم که آقا چرا گزینه A و B جواب نبوده و C جوابه. این چی؟ وقتی ما به این حد برسیم یعنی کاملا میتونیم دیسترکتور ها رو در سکشن لیسنینگ تشخیص بدیم. تو نمبر 1 میگه What does Dr. Tranton say is actually successful. خب چی رو گفت که واقعا actually successful بوده؟ این دکتره به پروژه پلوتو اشاره کرد و گفت successful بوده، اما همچین چیزی رو به صورت یکسان در مورد پروژه مارس پراجکت بیان نکرده. پس این A نمیتونه جواب باشه. 2. Which expedition is sending robots and machines to find a suitable place for a colony. خب ببین این اینفورمیشنی که روبات و ماشین میفرستن برای استارت کلونی بوده، اما چی بوده؟ به پروژه چاینیز پراجکت در مورد ماه چیز بوده، یعنی ریلیتد بوده و ربطی به قضیه این مارس اکسپدیشن نداشته. و 3 میگه what time reference do you hear. چه تایم رفرنسی شنیدید از این دکتره؟ ببین خودش توی این سکشن لیسنینگ گفتش که the Mars project will last 6 months. اوکی 6 ماه طول میکشه و بعد اومد گفتش که that is just the right length of time for the group. گفت دقیقا این همون تایمی که ما برای گروپ میخوایم و نیازه، پس این میتونه جواب باشه. یعنی این میخواد اینجا به شما این رو بگه که سعی کنید به صورت دقیق متوجه بشید که چه چیزی دیسترکتره و اون رو بیاد با جواب اصلی جدا کنید تا بتونید به جواب درست برسید. بریم برای صفحه بعد. Section 9. Listen to conversation between Maria, Simon and Doctor 1 month after the start of the project and read questions 1 to 3. There are 2 options for each questions. 1 correct answer and 1 distractor. For each question, choose the correct answer and think about why. خب این بازم یه سوالیه که دو گزینه‌ای شده دیگه. عملا یک گزینه درست و اون یکی دیسترکتره. شما باید درست تشخیص بدید و بفهمید که چرا اون یکی جواب نیستش. خب tip 9. When you check the answer, think carefully about why the distractors are wrong and how you can identify the correct answer. بازم تشخیص بین دیسترکتور و جوابه. گزینه اول یعنی 1 در سکشن 9 جوابش B هستش. خب بس مسلما دیسترکتور میشه A. 2 باز هم B و 3 باز هم B. سعی کنید بچه دیسترکتور ها رو براش دلیل بیارید که چرا دیسترکتور نبوده، یعنی تشخیص بدید توی اون فایل لیسنینگ. Recognizing paraphrase of what people says. خب paraphrasing کردن میخواد یه چند تا مثال با همون کار کنه. Tip 10. In multiple choice question in the listening test there are always 3 options. 1 correct, 2 distractors. خب چیزی که میدونیم دیگه همش داره تکرار میشه.
تو سکشن 10 سوال اینه listen to the next conversation about the project and choose the answer ABC، یعنی همین multiple choice question ساده است which correctly paraphrases the information in the recording. کدومشون؟ الان نگاه کن دیگه سوالو ببین. One person must probably been physically violent because. حالا جواب A. They do not speak very much as a rule. B. They might have difficulty being in a closed space. C. They always disliked another participant. خب به نظرتون جواب درست اینجا چی میتونه باشه تو این سکشن؟ The correct answer is B. It is mentioned that Joe is quiet but only as an observation, not a possible reason. Okay? So A is incorrect. پس این دلایل بچه این کرکت بودن دوتا گزینه دیگر هم براتون نوشته. جواب درست که اوکی رفت کنار شد بی. حالا A چرا کرکت بوده به این دلیل و در ادامه It is also mentioned that he hit Martin but there is nothing to say he has always disliked him. There is talk of isolation probably being the reason which relates to being in a closed space with no escape from the situation. یعنی بعضی اوقات میدونید به یه سری از نکات اشاره میکنه که مشابه اون رو یا یک قسمت هایی از اون دیسترکتور تو جواب هست. به همین دلیل خیلی ها گول میخورن و میگن این الان مثلا اومده گفته در مورد dislike another person یا مثلا close space و فلان اینا صحبت کرده، به محضی که یه پرافریز میشنون از یک صحبت، یک بخش از اون صحبت، میان اون گزینه رو در جواب سریع انتخاب میکنن. خب این اشتباهشونه دیگه، اینجوریه که گیر دیسترکتورها میفتن. اما اگه بخوان تا آخر اون لسنینگ رو با دقت گوش بدن، خیلی احتمالش زیاده که به همین سبک میان نفی میکنن اون قضیه رو، یا میگن این قضیه هستا ولی نمیتونه دلیل اصلی فلان اتفاق باشه، میاد یک گزینه دیگر رو میکنه که گزینه اصلی جواب همونه. پس سعی بکنید تا آخر سکشن های لیسنینگ در همچین تایپ سوالایی در مالتیپل چویس کوئسشن ها خیلی قشنگ گوش بکنید و بعد بیاید جواب خودتون رو انتخاب کنید. عجول نباشید تو اینجور تایپ سوالات. 1. Dr. Trunton's main interest is in. خب کیورد ها مثل همیشه Dr. Trunton's main interest. 2. Again, Dr. Trunton think it's good that. And 3. Simon states that. کی سیمن و یعنی اسم ها رو قشنگ میتونید فوکس بکنید روش و بعد چیزی که به دنبال اسم میاد. پس دو تاش دکتر ترانتنزه و یکی هم در مورد حالا اون چیزی که سیمن میخواد بگه. گزینه ها رو هم خیلی سریع دور نگاه میکنید قبل از اینکه فایل لیسنینگ پخش بشه. و حالا جوابا number 1 is C, number 2 is A and number 3 is B. سعی کنید دلایلی که جواب رو شما تیک زدید هم واسه خودتون بنویسید. مثلا گزینه 1 چرا اومده main interest رو گزینه C یعنی how people interact in long periods of isolation together انتخاب کرده؟ چرا؟ چون خود این دکتره منشن کرده که she's a psychology tutor and that many types of people take part in a study like this. But she's particularly interested in how people get along with each other in a locked way together. درسته؟ اومده خودش گفته آقا خب خودش سایکولوژی توتر هست، اما اون چیزی که براش مهمه بیشتر اینترستینگ هست واسهش مواقعی که مردم میان لاکت اوی میشن با هم، یعنی در یک محیطی آیسولیتد میشن در کنار هم دیگه و دوست داشته که ببینه اونجاست که مردم یا انسان چه ریاکشنی داره به این قضیه لاک شدن با همدیگه در یک جا. خب این دلیل محکمی بوده که شما جواب C رو به عنوان جواب اصلی انتخاب بکنید. حالا تو سکشن 2 و 3 هم اینجوریه و کلا تو تمام سکشن های لیسنینگ باید همچین سرنخهایی رو پیدا کنید تا بتونید به جواب برسید. سکشن بعدی هم اگزام اسکیلز هستش که بعد از خوندن این درس و دیدن کلیپ، وقتی که کلا کامل دیدید و مشکلی نداشتید میتونید برید به عنوان هوم ورک این سکشن اگزام اسکیلز رو حل بکنید.
خب عزیزان به پایان این جلسه از تدریس کتاب مایسید فارست 2 رسیدیم. اگر سوالی چیزی بود در مورد همین درس یا کلا در مورد زبان انگلیسی و آیلتس در سکشن کامنت ها میتونید ازم بپرسید، حتما بهشون جواب میدم. اگر تا الان هم کانال من رو سابسکرایب نکردید ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب بکنید. لایک، کامنت و شیر هم یادتون نره. تا جلسه آینده، خدا نگهدار. See you guys. Bye.